الرحیم. انا لله و انا الیه راجعون. ملت بزرگ ایران، روح بلند پیشوای ملت بزرگ ایران حضرت امام خامنه ای به ملکوت اعلا میرسد. روز دهم شد خیمه اهل حرم سوخت، دلم سوخت، دلم سوخت، اما می غرق به خون رهبرم سوخت، دلم سوخت، دلم حسرت تو این قوالیه، یا ببین حسینیت چه حالیه، این اولین محرم جات خالیه، این اولین محرم جات خالیه. حسرت تو این قوالیه، یا ببین حسینیت چه حالیه، این اولین محرم جات خالیه، این اولین محرم جات خالیه.